در سرزمینی زیبا با بیشه‌زارها و باغ‌های انبوه گردو، بادوم، هلو، انگور، آلوچه، زردآلو، گیلاس و سیب هستند. ببین پاییزش انقدر خوبه، بهار و تابستونش چه باصفاست. اینم بزرگترین و پرآبترین رودخانه آب شیرین فلات مرکزی ایران، زاینده رود. این زاینده رود مدام تو چهارمحال بختیاری زاییده و در گاوخونی اصفهان ناپدید میشه. از سال 1386 نیمه جون شده و بیشتر مرده رود شده تا زنده رود. بالادست زاینده رودی تو استان چهارمحال و بختیاری. چی برمیداره؟ آب نیست رودخونه که. دیگه همین آبی که هست و باید غنیمت دونست. خدا قوت. آب نیست دلخوشی نداره. نه نداریم واقعا. چند صد سال قبل یه خونه‌وار قشقایی که مهاجرین آذربایجانی بودن، موقع ییلاق قشلاق پل درست حسابی نداشتن، از رودخونه ردشن ناچار بودن از تو آب رودخونه عبور کنن دیگه. برای ییلاق قشلاق گشتن یه جا از رودخونه رو پیدا کردن که عمق کمتری داشته باشه تا بتونن خودشون، محصولاتشون، داماشون بی تلفات رد بشن. یه جای کوهستانی شمال شهر سامون توی پیچ زیبا رودخونه پهن و کم عمق میشه. برای همین بهش میگن یاسه چای، یعنی رود پهن یا پهن رود. یعنی جایی که پهنای رود زیاد میشه. یه اقیانوس دومی وجود داره که این درختان، جنگلا، اینا اقیانوس دومه. اینا آبو میگیرن، بارون که میاد آرومتر سقوط میکنه سطح خاک، فرصت نفوذ پیدا میکنه و اینا باعث میشن یه جغرافیای بیشتری از خشکی قابل سکونت باشه. هوا هم که سرد میشه طبیعت توی مداد رنگیش میگرده، رنگای گرمتری انتخاب میکنه، میزنه به درخته که گرم شه. الان مثل شعله میمونن این درخت، الان دست میتونی به طرفشون بگیری گرم شه. هایلایت کردن به طرف خورشید. خب این چیه وسط آب؟ یه دونه کاناپه است. این هم گردوی پرچم ما. طبیعت علاوه بر این که وقتی میگم طبیعت، حالا منظورم رودخونه است مشخصا، علاوه بر این که با آبش حیات میده، یعنی آب رو از سرچشمه‌ها برمی‌داره میاره تنگ دل ما که ما بتونیم زندگی کنیم، به ما منظره‌های خوبم میده. یعنی میگه بیا این زندگی، اینم زیبایی‌های زندگی، حال کن. دوست داشتی این تراس خونت بود؟ نه، ناراحت میشم. از فرض می‌نشستی روی این صندلیا رو به این رودخونه، شاید هم صبح تا غروب. این کنده چوب و آتیش میزدی، چای آتیشی درست میکردی. بیا پیش. طبیعت زیباست اگه آدما اجازه بدن. این چقدر آشکاره. ممکنه بهتون بگن بدو روستای بدون کوچه ایران، ولی گول نخورید. ماجرای کوچه‌های یاسه چای چیز دیگه ایه که اگه تا آخر این ویدیو همراه باشین این راز رو میفهمید. یاسه چای یا یاسه چاه حدود 400 سال قدمت داره. مردمان اینجا به زبان ترکی قشقایی سخن میگن. ویژگی منحصر به فرد یاسه چای بافت قدیمی مسکونی متراکمشه. این روستا در قدیم به نظر بدون معبر و کوچه میرسیده، اما در حقیقت از طریق 4 تا دالون سرپوشیده همه خونه های روستا به هم وصل می شدن. سلام خوبی؟ سلام، روز شما خسته بخیر. نباشید. خسته نباشید.
اون بافت قدیمی روستا از همینجا شروع میشه. باید بری تابلو هست همینجا از اونجا وارد میشه. آره میشه دیگه بری از اونجا میاد از اون طرف میاد. اون طرف کلا روستا بخش قدیمی داره یا نه؟ این طرف کلی نه. خانم بهالویی یا بیگدلی؟ نه خانم بهالویی. به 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 چه خوشخنده بود. چون زنده یاد احمد بیگدلی یک نویسنده بسیار توانمند بود و از رفقای قدیمیمون بود. قول میدم توی این ویدیو حتما یه جای صداشو بشنویم. چون خیلی از انیمیشن هایی که ما ساختیم رو راویش ایشون بود. آره اینجا که ایوانه اینجا ببینید اینجا مال بابام خدا بیامرزتشون. خدا بود. اسمشون چی بوده؟ ها؟ اسمشون چی بوده؟ اسمش چه بیگدلی بود، فامیلشون بیگدلی بود. حجاستالله بیگدلی میگه. حجاستالله بیگدلی. اولین خونه ورودی بافت قدیمی یه مهتابی یا به قول امروزی یه تراس رو به رودخونه داره. یه خونه لاکچری بوده پس، چون کامل نمای رو به رودخونه رو داره و اولین خونه بافت تاریخی بوده. بعید نیست چون اولین خونه‌ای بوده که کنار دروازه ورودی بوده، پس این مهتابی داشتنش برای نظارت بیشتر به محیط بیرونی هم بوده. بابا جونم یه شیرازی گرفت و خانم شیرازی صدا بود. خودش تقاضا کرده بود که بابا جونم تقاضا کرده که منو بسون. احوالا. عروسی شیرازی آورده. آره آورده اینجا من ندیدم البته. آورده بود اینجا اون وقت گفت بچه گیرش نمیاد. گفت دوتا بچه ها دا اسم من کن تا من مال دنیا میگه خیلی داشت کلا و باغ و آره تا اسم این رب کنم اونم قبول نکرد بابا ما اونم نداد اونم گفت من میرم. آره ببین الان شما رو داده بود هم دو تا مادر داشتی هم کلی سر. آره پول داره. اگر که یادتون باشه در ویدئوی روستای جاجا درباره امنیت روستایی‌ها به در سنگی پناه برده بودن، اما بعضی از روستاها یه ترفند دیگه داشتن. چشم پوشی کنید از این بافت جدید آجری سنگی که توی کوچه‌های ورودی دیدید. بافت سنتی یاسه چای از اینجا شروع می شده و خونه هم کلا از اینجا شروع می شده. اون حالت قلعه بود و از این کوچه وارد می شدن، از اون کوچه هم مثلا می مدن بیرون یا از اون کوچه وارد و در داشت و نگهبان داشت. حالا اینا دیگه در و پنجره شده جدیدی. روش امنیتیشون این بوده که به جایی که یه عالمه کوچه با در باز رو به بیرون باشه و امنیت نباشه، یه دونه ورودی میگذاشتن و بقیه همه خونه ها میچسبیدن به هم، یه کلونی میشده. چه زمانی نگهبان داشته؟ چند سال پیش مثلا؟ تقریبا یه 50-60 سال پیش. در زمان رضا شاه مثل یه قلعه، هیچ ورودی دیگه‌ای هم غیر از اینجا نداشته و اینجا کافی بوده که یه گیت به قول امروزی‌ها یه دروازه بذارن، نگهبان بذارن، امنیت کل محله برقرار می‌شده. من یادم میاد. یادت میاد؟ اگه هر خونه یه آقل داشته و یه تعدادی دام و نگران دزدایی بودن که بیان این داما رو ببرن، اینجوری دیگه با هم پیوستن خونه‌ها و نبودن راه نفوذ امنیت حفظ می‌شده. و اون دوباره کوچه مثلا برید تو اون کوچه دوباره تو داشت می‌بستم صبح زودم بلند می‌شد. این در کلونی خونه‌های قدیمی یاسه چای آخر شب بسته می‌شده، صبح زود باز می‌شده که دیگه مردم بیان برن تو حمام روستا یا توی باغاتشون یا هر کاری دارن بتونن از مجموعه خونه‌ها بیان بیرون. اینجا اکثرا بهالویی ان دیگه. آره بهالی. آره پیرعلی بهالی و علامی و اینا داره. نه یادم این کوچه هاشو پس کوچه هاشو در داشتن میبستن صبح زود بلند میشدن وارد میکردن برای مردم برن همون مثلا مسجد و نگهبانی بود. به خاطر امنیتش میبستن، یعنی اینجا ناامن بوده. امنیت داشته باشه، امنیت داشتن، گاب و گوسفند داشتن، وز داشتن. در حقیقت میشه مثل قلعه بود. هر کوچه یه در داشت. اونورش هم در داشت، اینجاش هم در داشت. ورودی و خروجی. اینجا تنها رستوران اینجاست. مرکز پخت غذای یاسه چای، غذای خاص ویژه‌ای که محلی اینجا باشه. اینجا استانبولیه و لوبیا قرمزه. استانبولی. جاهای دیگه یا نجف آباد اینجا و لوبیا سبزه، ولی اینجا چون غذا محلیشه و لوبیا قرمزه. آره حالا امروز اگه رسیدیم میایم امتحان می‌کنیم. باشه قدمتون. سلامت باشین. پس سرآشپز خانم بهالویی، ابتدای بافت سنتی یاسه چای.
اینجا دامداری هم داشتید آره پس؟ خیلی گاه بود. حالا بابا من 400 تا میش داشت، اسب داشت، قاطر داشت، بروبویا داشت، چند تا مردم کار میکردن براش. حالا چوپون داشتیم چند تا، مثلا این پایین یک چوپون داشت، بالا یکی، اون بالا رو یکی میچرن بالا. بابا ما خودش چوپون داشت. به سلامت. به سلام. گفتم یقین برای نهار بگودم که همه غذا بیرون میگیرن. حالا عقل نمیخته میرم اونجا یخته. کجایی؟ ما؟ همینجایی. نه نه الان چی گفتید؟ عقل ما میگیم اقوام. آها فامیل نه ما میگم قوم و خویش. اقوام هم میگیم. چرا؟ چرا؟ میگید اقوام. ما میگیم عقل. یه خاله داشتیم میخواستم برن عروسی، اینقدر برف اومد که این دالونا بسته بود، اینطوره میرفتن، برف خیلی اومد، اینقدر برف اومد این دالونا میبستن. اینا یاد چهادش بار چی زدی؟ چی بار زدی خاله؟ برنج کجا رو میاد میفروشه؟ طرف لودگان اینا میارد. قبول نه، آره خودش به چدر نشد. آره شما مال کجایی؟ بنده مال 4 ماه بختی هر چگون. آقای ترکی در خدمتم. آقای ترکی. ترکی. ترک هم هستی؟ بله. گفتم یعنی ترکی. نه ترکی ما ترکی. بله. کجا شما قشقایی؟ نه بابا نزدیک شهرگردی ما. بله من پخش برنجم. فقط برنج. برنج کجا رو؟ همه جا برنج دارم. تارم دارم، لردگان دارم، خوزستان دارم. اینا رو داریم. خب این دوربینا چند خریدی؟ من یکی برم بخرم. این دوربینا نه ساخت کجاست؟ آلمانیه. آلمان، جرمنی؟ بله جرمنیه. شما همه روستاها میرید؟ من همه جا دور میزنم. دورگره. من دور میزنم همه جا را. چند ساله کار میکنی؟ این کارا از 18 سالگی شروع کردم. جدا؟ ماشین چی بود؟ همین بود. همین قرازه میدی همین. جدی؟ عوض نکردم. چند ساله کار میکنی؟ این ماشین الان 65 تا 1464 چند سالی کار ادامه میدم. ارزم بوده دیگه شغل دیگه هم ندارم. چیکار کنم دیگه؟ یه دوریال در میاری میدیم بچه‌ها میخورن. چند تا بچه داری؟ بچه 5 تا رفتن. خدا حفظش. سلامت. همه پسر یا دختر؟ نه 3 تا دختر 2 تا پسر. من 5 تا دختر دارم، یه پسر. پسرم فوت کرد. پسرم شرکت نفت کار میکرد. اینا چه سرطان گرفت و چند سالم دستم بند بود و روحشون شاد. حالا اینا میشه من یه زیارت بکنم این دوربین شاه. اختیار دارید. خواهش میکنم. از کجا باید بگیری؟ خب الان نصفش میاد پایین. بله. وقت کل ظاهر نیست که کل چیزش که باید کفشش هم معلوم باشه. بعد بره عقب تا پیدا بشه. درست. مستند سازیز بابا. شما با این احوالی من خوب سلامتون. کی دیگه و مردم پول ندارن بخرن به خدا. خیلی بده. آخه نمیشه ما خودمون مجبوریم خاطره بگیم. خاطره به درد من. پارسال برنج این برنج که میدم 225 تومن، پارسال میدادم کیسه 650 تومن. یعنی 3 برابر 2 برابر نیم گرون شد. به یه سال برنج 3 برابر زیاد شده. وقتی انتظار داریم من برنج بخورم جون بگیرم، مجبورم برنج هندی بخورم که وارد میکنن روش سود میبرن. اسمتون چیه؟ علی حسین. علی حسین بهاری. بله. اون روزا مثلا توی آبادی یک کت خدا داشتیم. این کت خدامون مثلا هر چی میگفت این جوغا میگفتن پاک کنیم به کشاورزی ها را رونق بدیم. ولی حالا شورای و دهیارم داریم هیچ کاری انجام نمیدن. حالا ورد کت خدا بیشتر از شورا. بله قدیم مثلا من که خلاف میکردم میبست به این چوخ شمک به این پایه ها. اون وقت میزد. این پایه ها رو چی میگفتی؟ شمک. وقت بعد طرف مثلا خطا میکرد یه جوری دستش مثلا به اینجا و با ترکه مثلا با چوخ بسته به نوع تنبیهش
چقدر خلافی دارد. یه وقتی زن شوهر دعوا میکرده و اینا رفتن پیش یاد خدا، یه برد ازشون گرفتن. وقتی که اومدن این زن شوهر تو خونه، گفت با هم خوب شده بودن، میگفت شاخ یکیش، یه شاخش میرفت تو کونه تو، یه شاخش میرفت تو کونه من. حالا راحت شدیم. دوباره یه مدت دوام، مثلا زن شوهر دعوا میکردن، میرفتن برش کت خدا. حالا نه، حالا دعوا اونطوری هم نیست. شورای و دهیار حالا برای خود هر کیان، همین شما هم که منم اگر تونستم میخوام بکنم برای طرف خودم. من گفتم انقلاب کردیم به دینمون. اون موقع حالا میگیم انقلاب کردیم به دینمون، موشک رفته به قینمون. تو تفاهم هم شده. اون شهرها میگفتن، من ندیدم، زنها میگفتن شاه مرد. وقتی یه زن پشت میرفت دستت به پشتش، گفت اون که دیگه 80 ساله که هیچی نداره، گفت برای خودمون نمیگم، برای عقب اونا که از پشت سر میان، آیندگان ها میگن. بله، ما اون تو دالون میشینیم، بیاییم بریم خونه. ممنون. حالا خیلی ازشون رفتن شهر. شما خود بچه هات موندن. خیلی ممنون. دست شما درد نکنه. دستتون ممنون. درد نکنه. من از بچگی اینجا بودم، اون خونه که میشینم پدرم میگفت 3 پشت 4 پشت اینجا می نشستن. حالا رسیده به ما. شما خودت بچه هات موندن یا رفتن؟ همینجا. همینجا. چند تا داری؟ اینقدر داریم که دست مردم نگاه نکنه. آفرین. یه 5-6 تا داریم. این برای آقل دوم بوده، درسته؟ این یا ورودی خونه بوده؟ نه، ورودی خونه نبود. نگاه کن، این در رو دوباره اشتن. اینجا خونه خانخانی بود و نگاه کن، این سکت تولا، این که نوکرشون اینجا میخوابیدن. اون جاده است، ببینی اون باز بوده به طرف خونه؟ این باسته بود. این در حقیقت در پشتی بوده که نوکرها اینجا میخوابیدن. بله. نه، درای اصلی اون طرف رو به رودخونه است. اون رو به جوق حالی رو به رودخونه است، در اصلیش. از اونجا تا اینجا که خراب شده، از اونجا تا اونجا مالی یه نفر بود. همون در کوتاهی که علی حسین آقا به ما نشون داد، گفت اینجا کلفتا و نوکرا اقامت داشتن، در حقیقت پشت این خونه است و بدیهیه که نمای این خونه هم رو به رودخانه زاینده روده. پیرنشین داره، در قدیمی داره، سردر با سلیقه‌ای داره. اون بالا هم اتاقای مشرف به رودخانه است. الان این دوتا کلون با اون میخکوب در مثل یک چهره مغموم شده. شما کلون احمدیتون رو شهر کد میرفتید میگرفتید یا نجف آباد؟ ما جلوتر نجف آباد. حالا میریم نجف آباد. شهر کد پوری نمیریم. شهر کد یعنی گرانتر جای داشت. حالا هم گرون شده. اصل کلاه یکی 1 میلیون شدن. این کلاه نه، این 600-700 تومن. یعنی کلاه اصلی ها 1 میلیون. این طرف هم یه مسیر هست. اینا بمب هستن. اینا همشون بمب هستن. اون قبلی هم بمب هستن. اونم بمب هستن. من تو اون دارم. و خروجی این مجموعه دارونا از اون طرف بوده، درسته؟ نه، جلوتر اونجا حالا یه واز کردیم، یه خونه سدیم واز کردیم وسطش. جلوتر یه در اونجا بود، یه درم اون طرف.
علی حسین آقا پیر میکده گفت که دروازه اینجا بوده، نگهبان دروازه اینجا بوده. یعنی بعد از اولین پیچ مجموعه دالون و مجموعه قدیمی اینجا اولین دروازه بوده، دروازه ورودی. یکی هم اون سر دروازه اون طرف بوده. احتمالاً بالا سر همه طاق‌ها، حالا بعضیاشون حالت طاق چشمه‌ای ان، بعضیشون حالت تیرچوبی ان، بالا سر همه اینا اتاق بوده و اکثر اتاق‌ها هم پنجره داشتن، اشراف داشتن به کوچه که اینجا می‌بینیم این پنجره رو بستن یا به قول محلی‌ها کورش کردن. حالا اینجا وقتی خواستن فضا رو حفظ کنن، سنتی کنن، بازسازی کردن، یه معماری که اینجا خشتگل جدید درست کرده زده، کاکل جدید زده، یه کلمه الله رو اونجا به صورت برجسته داره. اونجا یه دروازه بود، وقت میگفتن که مثلا میخواستم برن صحرا، یه نگهبان داشت، اونو در وا میکرد، به موقعش وا میکرد. این رسول خطری بود اون موقع، یا لورا میامدن غارت میکردن. رضاخان میامد، رضاخان جزونی. بله. بعد فقط یه دکون اینجا داشتیم هنوز هست به نام شیخ ابراهیم. این مثلا یه قند چایی می آورد و یا صنعتی اینا نداشتن، اون قدم هیچی نداشتن. حالا مثلا یه آهنگری یا جوشگری اومده، جوشگری اینه نبود که. به خاطر همون این که به یه شکلی این به هم پیوستگی خونه ها و بسته بودن راه ورود و خروجش، دروازه و نگهبان داشتنش به صورت طبیعی تبدیل شده به قلعه. حالا دهیاری هم اصلا اومده اسم این کوچه قدیمی رو گذاشته قلعه. آره که درم کلم یا احسن مردم داره یا قناقباری هم قناقبارم مردن جوون و بچه نشد. یه وقتی موسی پیغمبر با خدا حرف زد، گفت خدایا بارلا پروردگارا این بچه ها اینا را چرا یکیش تو شکم و مادرش میکشی، یکیش میاد نمیدونم بیرون میکشی و یکیش میمونه باد میبره اونور. گفت یا موسی برو کشاورزی کن. خدا گفت برو کشاورزی کن. این رفت گاو و بست و بنا کرد، خش زدن و کاشتن و چیدن و دامداری میکرد و وقت از خدا ندا رسید که گفت خدا یا موسی چرا اون گندم نچیدی؟ مونده باد میبره، اونم خسل میچینی. گفت گوسفندمون گشنه بود، گاوامون گشنه بود، اون چیدم ریختم جلوش، اونم هنوز نرسیدم. گفت این کشتکار من این ملته، یک شاید باید بچه بکشم، یک شاید بمونه پیر بشه، یکیشو باد ببره. آهای مردم دانا، زنا، مردا، بچه ها، جواب میدم من به شما، سوال کنید فقط شما. آهای آقا، یعنی شما هیچ سوالی ندارین؟ آهای با شما بودم هوا بسنا جوان مردان پردود است، سرها در گریبان است. حسین کاظم ببینی اینطور میره ما اینطور میریم. سلام علیکم. روز شما بخیر. شما حسین کاظمی؟ بله ما میگم حسین کاظم دیگه. شما اسمتون چیه؟ مشتسین. حسین آقا شما عجله داری میری بری خونه؟ نه میره مسجد. در مسجد شما باز میکنی؟ اذان نمیذاری؟ دیگه به روز رسیدیم. از تاریکی اومدیم بیان. نه همشون روزه. اینا هم وصل بود به هم یا دیگه همینجا تموم میشد سقفا؟ نه سقفا اینا من یادمه که یه نجف آبادی بود تاشه میزد، اون طرفا بود. ولی اینجا اینا را همینطور جا تنگی اینطور کردن، نیا کن که روشون اتاقش کنه، نشیمن میکنن. این دکم قدیم این دکم نمیبینی درش هنوز هست. این دکم بود به نام شیخ ابراهیم. تنها مغازه یا چای بود جلوتر.
اینم یه اتاق بود، از اینجا استدیم، از اینجا راوا کردیم به این طرف. این برم بسته بوده؟ این اتاق ها گرفته بسته بود، ها بسته بود. همینطور اتاق بود. مثل همینا بسته. مثل هم وصل بود. خب حالا این اون خونه ماست. سلامت. بفرمایید بریم خونه. سلامت باشید. ممنون از شما. دست شما نست. نون دخترش میکنه. لطف دارید. ممنون. لطف دارید. ممنون. سلامت. یا علی. سلامت باشید.